امشب در 24 خودداری آمریکا از حمایت از قطعنامه سازمان ملل برای آتش‌بس در غزه. نماینده اسرائیل در سازمان ملل هم گفته هر گونه درخواست آتش‌بس برابر با حمایت از حماسه. مشارکت جمهوری اسلامی در اجرای حملات شبه نظامیان در منطقه. یک مقام کاخ سفید میگه حوثی‌ها بدون سپاه حتی انگیزه چنین اقدامی رو ندارن. شلیک 7 گلوله خمپاره به محوطه سفارت آمریکا در بغداد. نخست وزیر عراق میگه هیچ توجیهی برای این حملات وجود نداره. بعد از آن با معلمان و هم‌صنفیانم بسیار با ناامیدی خداحافظی نمودم. و پایان یک سال تحصیلی دیگه در افغانستان زیر سایه محدودیت‌های طالبان. دختران کلاس ششم با آموزش خداحافظی کردند. از واشنگتن دی سی این 24 است. با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. روز 63م جنگ ارتش اسرائیل میگه 450 نقطه رو در غزه طی 24 ساعت اخیر هدف حملات هوایی قرار داده. همزمان با شدت گرفتن جنگ وزارت بهداشت غزه تحت کنترل حماس میگه شمار کشته ها به بیش از 17400 نفر رسیده که بیش از 7800 نفر از اونها کودکن. همزمان نشست شورای امنیت سازمان ملل درباره پیشنویس قطعنامه جدید که خواستار برقراری آتش‌بس انسان دوستانه در غزه است در جریانه. پیشتر هم آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل در اقدام بی سابقه از اختیارات ویژه‌اش برای هشدار دادن به اعضا جهت بررسی اوضاع غزه استفاده کرد. اقدامی که انتقاد شدید اسرائیل و بعضی کشورها رو در پی داشت. گیلاد اردان سفیر اسرائیل در نشست شورای امنیت سازمان ملل با رد کردن درخواست آتش‌بس گفته این کار کنترل حماس بر غزه رو تثبیت میکنه و این پیام رو ارسال میکنه که حماس به خاطر جنایات عمدیش بخشیده میشه. همکاران محترم، چطوره که اونهایی که الان خواستار آتش‌بس هستن خواستار این نیستند که حماس فوراً همه فعالیت‌های تروریستی خودش رو متوقف کنه؟ چرا فقط الانه که شما یه دفعه بیدار شدید و نه اون وقتی که حماس باعث شد که وقفه قبلی سقوط کنه؟ اگر شما واقعاً آتش‌بس می‌خواید از حماس بخواید. حماس طرفیه که 2 وقفه پیشین رو نقض کرده. چرا پیشنویس این قطعنامه از اسماعیل هنیه و دیگر رهبران حماس نام نمیبره؟ چرا اونها رو مخاطب خودش قرار نمیده؟ آیا نمیدونید که اونها چه کار کردن تا اینجا؟ همکاران محترم، حماس به تنهایی مسئول بحران انسان دوستانه کنونی در غزه است و این شورا باید کاملا اونها رو پاسخگو بدونه. حماس متعهد هست به نابودی هم اسرائیل و هم مردم غزه، در حالی که اسرائیل هر قدم ممکن رو برمی‌داره تا وضعیت رو برای مردم غزه بهتر کنه. این واقعیتی است که برخی از اعضای این شورا و آقای دبیرکل حاضر نیستند که بهش اذعان کنند. منصور فرهنگ تحلیلگر سیاسی و روابط بین‌الملل از نیویورک و مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. با آقای فرهنگ شروع می‌کنم که تجربه‌ای هم در سازمان ملل دارن. این مکانیزمی که آقای گوترش با استناد به اون از شورای امنیت خواسته که مداخله کنه چقدر میتونه شرایط رو به نظرتون برای اسرائیل تغییر بده؟ اصل 99 منشور به دبیرکل سازمان ملل متحد این امکان رو میده که تقاضای برای حل بحران یا فاجعه انسانی که او خطری برای صلح و امنیت بین المللی میبینه تشکیل شورای امنیت رو تقاضا بکنه و در اونجا تقاضای آتش بس بکنه و یا به طور کلی حل مسئله باشه. واقعیت امر اینه که این 6مین باره که در این از 7 اکتبر تا کنون این گونه پیشنهادات داره به شورای امنیت داده میشه و در گذشته آمریکا و بریتانیا و فرانسه وتو میکردن. این بار هم به احتمال قریب به یقین اکثریت رأی رو از 15 عضو شورای امنیت میاره، ولی با وتوی آمریکا و بریتانیا یا هر دو این نمیتونه به جایی برسه. ولی بالاتر از این، حتی اگر تصویب بشه به خودی خود این ضمانت اجرایی نداره. بنابراین از نظر سیاسی و روانشناسی بین المللی میتونه کمکی بکنه به طرفداران آتش‌بس، ولی به خودی خود سازمان ملل متحد رو متعهد به اجرای این امر نمیکنه. بد نیست در اینجا تذکر بدم که در 4 دسامبر 1979 کرت والتایم
دقیقاً با استفاده از اصل 99 از شورای امنیت اجازه گرفت، موافقت کردن که به ایران بره که بخواد مسئله گروگانگیری رو حل بکنه و این امیدواری در اون موقع ایجاد کرده بود، چون ایران هم پذیرفت سفر او رو، ولی وقتی رفت به ایران با پرخاشگری و اتهام روبرو شد و دست خالی برگشت. بنابراین این بار هم با نهایت تأسف بسیار بعیده که این گونه قطعنامه‌ها بتونه به این فاجعه رو پایان بده. آقای فرهمند، حرفی که بارها از مقامات اسرائیلی شنیدیم و طبیعتاً در سازمان ملل از جمله همین نماینده دائمشون آقای اردان این هستش که سازمان ملل با اسرائیل با تبعیض برخورد میکنه. برای مثال میزان قطعنامه هایی که هرچند ایالات متحده در اکثر موارد اونها رو وتو میکنه، ولی قطعنامه هایی که علیه اسرائیل منتشر میشه یا تصویب میشه به مراتب بیشتر است از قطعنامه‌هایی که علیه ایران و سوریه و کشورهای استبدادی دیگر هست. در این مورد خاص هم الان اعتراضشون این هستش که به نظر نمیاد خیلی حماس رو مسئول خوانده باشند در آنچه که در جریان الان. درست، اسرائیلی ها اصولا هم سازمان ملل هم دیگر سازمان های وابسته به سازمان ملل رو معتقدن که اینا تمایل یا بایاس ضد اسرائیلی دارن. این حرف رو همیشه دارن، ولی در این حال میبینیم که عملا آنچه که از سازمان ملل بیاد بیرون، اون قطعنامه هایی که وتو میشه در نهایت به نفع اسرائیل میشه. یعنی برای هیچ کشوری به اندازه اسرائیل قطعنامه وتو نشده و هر کشور دیگری در جهان اگر که مانند اسرائیل رفتار میکرد و اینقدر کارش به شورای امنیت میکشید، با تحریم های پی در پی یا حداقل شاید چه بسا با مداخله نظامی هم روزی مواجه میشد، ولی این اتفاق برای اسرائیل هیچ وقت نیفتاده. بنابراین اگر که میگن که تبعیض علیهشون از سازمان ملل، از سوی دیگه هم قدرت های مهمی مثل آمریکا و بریتانیا که حق وتو دارن در اونجا عملا به عنوان مدافع اسرائیل عمل میکنن و ضرری از سازمان ملل به اسرائیل نمیرسه. اما آمریکا کاملا قابل پیش بینی بود که بخواد مخالفت کنه. حالا درسته هنوز رسما رأی نداده، ولی خب ابراز مخالفتش به این معناست که این قطعنامه هم دیگه هیچ امیدی به این که بخواد نتیجه بده ازش نمیشه داشت. اگر میخواستن آمریکایی‌ها موافقت بکنن احیانا، عملا این به این معنا بود که میخوان بپذیرن که حماس همچنان به حیات خودش در غزه ادامه بده، چون آتشبسی که در این قطعنامه خواسته شده برای زمان مشخصی خواسته نشده و اگر آتشبسی بخواد برقرار بشه و این آتشبس تمدید بشه، آنچه رخ خواهد داد اینه که این جنگ غزه هم مانند چند جنگ دیگری خواهد شد که در این 18 سال رخ داده و اونها با قطعنامه و با آتشبس و تمدید آتشبس هم باعث شده که جنگ پایان پیدا بکنه و دوباره حماس و دیگر گروه‌های فلسطینی در اونجا خودشون رو بازسازی کنن، دوباره قدرت بگیرن و بار دیگه باز هم بتونن تهدیدی باشن برای اسرائیل. اون چیزی است که خیلی آمریکایی‌ها علنی گفتند. در نتیجه با این محاسبات آمریکا نمیتونست که از چنین آتشبسی در شرایط کنونی حمایت بکنه. شاید در آینده اگر جنگ به سمتی پیش بره که حماس دیگه در آستانه سقوط و در موقعیت ضعفی بخواد قرار بگیره که امیدی به این که بخواد خودش رو دوباره توان خودش رو بازیابی کنه نداشته باشه، اون وقت آمریکا از آتشبس در غزه حمایت بکنه. چون به آمریکا اشاره کردید، اجازه بدید بخشی از صحبت‌های خانم گرینفیلد، نماینده دائم آمریکا در سازمان ملل رو هم بشنویم. اگر که اسرائیل امروز بدون قید و شرط سلاح‌های خودش رو به زمین بگذاره، اونطور که بعضی از اعضای این شورا خواهانش هستند، حماس همچنان به گروگانگیری ادامه خواهد داد. گروگان‌هایی که طبق روایت‌های شاهدان و گروگان‌های آزاد شده متحمل شکنجه و تجاوز شدند. اگر که ما آتش‌بس کنیم، حماس همچنان در کنترل غزه باقی خواهد ماند، همچنان تهدیدی برای اسرائیل باقی خواهد ماند. چنین تهدیدی، چنین شرایطی رو هیچ کدوم از دولت‌های عضو حاضر در این شورا نخواهند پذیرفت بعد از اینکه چنین تهدیدی برای دهه‌ها مردم اون کشورها رو کشته باشه. به همین دلیل که ایالات متحده خواستار یک صلح پایدار هست، شرایطی که اسرائیلی‌ها و فلسطینی‌ها بدون ترس و در صلح و آرامش و احترام با هم همزیستی داشته باشند. اما ما خواستار یک آتش بس در این شرایط نیستیم، برای اینکه حماس نه خواستار یک صلح پایداره و نه خواستار یک راه حل دو کشوری.
البته اصلاح بکنم که سفیر آمریکا نبود، معاون او بود، رابرت وود. آقای فرهنگ، چقدر فکر میکنید که حتی اگر آمریکا بخواد وتو بکنه این قطعنامه بعدی احتمالی در شورای امنیت رو، هزینه داره برای دولت آمریکا برای پشتیبانی از اسرائیل بالا میره؟ به طور مسلم هر چقدر که این جنگ ادامه بکنه و قربانی‌های انسانی در منطقه گسترش پیدا بکنه که شاهدشیم، یعنی اصلا بی سابقه از تاریخ مدرن که نزدیک 2 میلیون انسان آواره بشند، بی سابقه، و اکثریت قریب به اتفاق این مردم هم کوچکترین گناهی نداشتن، مثل قربانیان اسرائیل که حماس جنایت کرد. بنابراین این افکار عمومی چه در منطقه خاورمیانه، حتی در خود آمریکا، انتقادش نسبت به موضع آمریکا تشدید داره میشه. ولی از یه طرف دیگه توجه داشته باشیم که بسیاری از این تصمیماتی که رؤسای کشورها میگیرن یک جنبه داخلی داره و یک جنبه بین‌المللی و حقوقی. جنبه داخلی آمریکا اینه که افکار عمومی انتقادش نسبت به موضع بایدن افزایش پیدا کرده، ولی صاحبان قدرت و لابی‌های اسرائیلی و خصوصا کنگره آمریکا در واقع حمایتشون تشدید شده. در دوره انتخابات در حال حاضر برای بایدن حتی اگر بخواد حمایت بکنه از آتش‌بس، در واقع اقدامی در جهت مبارزات انتخاباتی خودش کرده. ولی نکته مهمتر که در اینجا، حماس عضو سازمان ملل متحد نیست. آمریکا حماس رو یک تشکیلات تروریستی میدونه، اتحادیه اروپا حماس رو تشکیلات تروریستی میدونه. ولی خیلی جالبه که نه آمریکا و نه هیچ کشور اروپایی با حماس هیچ گونه رابطه‌ای نداشتن، ولی دولت کنونی نتانیاهو در 15 سال گذشته با حماس تماس داشته و از طریق موافقت نتانیاهو بوده که کمک‌های اقتصادی قطر به طرف حماس میرفته. بنابراین خیلی جالبه که نماینده اسرائیل داره انتقاد میکنه از آمریکا و اتحادیه اروپا که چرا حماس رو محکوم نمیکنن، در حالی که همه اینها جملگی حماس رو یک تشکیلات فاشیستی تروریستی میدونن. ولی چرا خود اسرائیل میخواست استفاده بکنه از حماس برای تضعیف و به طور کلی کسب از بین بردن اعتبار نیروهای فلسطینی که طرفدار صلح و امنیت بین الملل. آمریکایی‌ها با محمود عباس وقتی به سازمان ملل متحد ملاقات میکنن و صحبت از صلح میکنن، چون محمود عباس با خشونت مخالفه و مشکلی در رابطه با پذیرش مشروعیت دولت یعنی اسرائیل نداره. بنابراین طرفین میان اینجا و قصه های خاص خودشون رو میگن، ولی واقعیت امر اینه که هم حماس یا طرفداران خشونت علیه اسرائیل و هم دولت نتانیاهو و دولت دست راستی بسیار مرتجع او که در واقع خواهان هر نوع مخالفت هر گونه حل و فصل مسالمت جویانه است، این فاجعه ادامه داره. برای اینکه همونطور قبلا صحبت می‌کردیم، حل این فاجعه از بین رفتن تشکیلات نتانیاهو و شرکا و از بین رفتن حماس و شرکاست. این تنها امیدی است که به حل این 75 ساله این مسئله میشه داشت. ممنونم از هر دوی شما. منصور فرهنگ، تحلیلگر سیاسی و روابط بین‌الملل از نیویورک، و مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. تصاویر زنده داریم از بیمارستان الاقصی در دیرالبلح در نوار غزه، یکی دیگر از مراکز درمانی که در بالای 2 ماه گذشته میزبان تعداد زیادی از زخمی‌ها و مجروحان فلسطینی بوده. میدونید که در نقاط مختلف نوار غزه بیمارستان‌ها توان دریافت بیماران بیشتری رو ندارن با توجه به کمبود امکانات و همینطور انرژی که این منطقه باش دست و پنجه نرم می‌کنه. تصاویر زنده رو می‌بینید از بیمارستان الاقصی در نوار غزه. یک مشاور ارشد رئیس جمهوری بایدن گفته آمریکا معتقد سپاه پاسداران ایران در طراحی و اجرای حملات پهپادی و موشکی حوثی‌های یمن علیه اسرائیل و کشتیرانی دریای سرخ دخالت داره. جاناتان فاینر، معاون مشاور امنیت ملی کاخ سفید، در کنفرانس امنیتی اسپن در واشنگتن گفته حوثی‌ها بدون حمایت سپاه پاسداران سلاح، اطلاعات و حتی انگیزه‌ای برای حمله به اسرائیل و کشتی‌ها در دریای سرخ رو نمی‌داشتن. آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. آرش، ادعای بزرگی است که حوثی‌ها دارن مستقیما از ایران دستور می‌گیرن.
البته 2 روز پیش هم کاخ سفید بیانیه‌ای منتشر کرد بعد از اینکه پرزیدنت بایدن با سران کشورهای گروه 7 به صورت آنلاین یک دیداری داشت. اونجا آقای ولودیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین هم حضور داشت، در مورد مسائل مختلف از جمله اوکراین، مسئله جنگ در خاورمیانه صحبت کردن و در بخشی از بیانیه‌ای که کاخ سفید منتشر کرد اونجا فردا اشاره شده است به حملاتی که حوثی‌ها انجام میدن به کشتی ایرانی بین المللی. گفته است که سران کشورهای گروه 7 محکوم میکنند حملات حوثی‌ها رو به کشتی ایرانی بین المللی، خواهان برقراری امنیت دریایی هستند در دریای سرخ. و در نهایت در یک جمله نوشته بود فقط در اون بیانیه بلند بالا که کشورهای گروه 7 دلایلی دارند که باور داشته باشند جمهوری اسلامی ایران پشت سر این حملات است. و از اون موقع تا حالا که آقای جاناتان فاینر صحبت کرده است با اسوسییتد پرس، به نظر می‌آید کاخ سفید فعلا نه اطلاعات بیشتری در این زمینه ارائه داده است و آقای جاناتان فاینر هم به صحبت‌های اکتفا کرده است که ما به عنوان خبرنگاری که ایران رو کاور می‌کنیم مدت‌ها میدونستیم این که جمهوری اسلامی حوثی‌ها رو تأمین مالی میکنه قبلا میدونستیم، بهشون سلاح میده میدونستیم، این که تحریکشون میکنه حمله کنن به مناطق مختلف عربستان به همسایه‌هاشون، دزدی دریایی بکنن در واقع برن سراغ کشتی‌های دیگه، اینا رو همه رو میدونستیم. آقای جاناتان فاینر اینها رو تکرار کرده است امروز به خبرگزاری اسوسییتد پرس و غیر از اون هم در کنگره آمریکا ما شنیدیم در طول چند روز گذشته گزارش‌های متعددی داشتیم، صحبت‌های با سناتورهای جمهوری‌خواه و بعضاً دموکرات که همگی میگویند ببین این دیگه خط قرمز آمریکا خواهد بود، این که چگونه این امنیت کشتی ایرانی در منطقه‌ای که مثل باب المندب و دریای سرخ که اقتصاد اروپا اهمیت مستقیم دارد، در واقع اهمیت این منطقه براش یک اهمیت مستقیم هست، میلیون ها بشکه نفت رد میشه از اونجا میره اروپا، اگه قرار باشه از اون منطقه نتونن رد بشون باید برن کل قاره آفریقا رو دور بزنن، هر چیزی دلیوریش این که بخوان برسوننش به مقصد 2 هفته به تأخیر میفته از خاورمیانه. میتونید تصور کنید چه تأثیری میذاره بر اقتصاد اروپا. این یه خط قرمز است، فقط نه برای آمریکایی‌ها. میدونیم انگلیسی‌ها هم 7 ناو دریایی فرستادن به اون منطقه و گزارش‌های دیگری هم که در طول یک هفته اخیر چاپ شده اینجا در واشنگتن حاکی از نارضایتی بخشی از پنتاگون هست از کاخ سفید، به خاطر که اون چیزی که پنتاگون میگوید اونها الان دارن چیزی که میبینن در منطقه تهدیدات بسیار جدی است برای اقتصاد جهانی، ولی اونها میگویند کاخ سفید این تهدیدات رو کم اهمیت ارزیابی میکنه، میگه خیلی چیز مهمی نیست، پهپادایی است میخوره این ور اونور، کشته هم نمیده، بنابراین مشکلی نیست. در واشنگتن در کنگره یواش یواش توجه ها داره این مسئله جلب میشود و به نظر میاد بازی جمهوری اسلامی با کارت حوثی ها بر اساس صحبت‌هایی که دولت بایدن می‌کند احتمالاً دارن به اون سمت کاخ سفید رو میبرد که بخواد به اون واکنش نشون بدهد. دیروز یک سری تحریم اعلام کردند وزارت خزانه‌داری در مورد حوثی‌ها، امروز هم یک تحریم دیگر اعلام کردن که البته حقوق بشری بود. بیشتر در مورد مقامات جمهوری اسلامی منتظر خواهیم بود دید در هفته آینده آیا اقدامات مشابهی انجام خواهد داد کاخ سفید یا خیر. ممنونم از تارش علایی خبرنگار ما در کنگره آمریکا. یک مقام آمریکایی به رویترز گفته 7 گلوله خمپاره صبح جمعه در محوطه سفارت آمریکا در بغداد فرود اومده، اما هیچ مقام رسمی تا به حال درباره میزان خسارت‌های احتمالی اظهار نظر نکرده. این اولین حمله گزارش شده به سفارت آمریکا در بغداد از زمان آغاز جنگ اسرائیل و حماس. هیچ گروهی تا به حال همونطور که گفتم مسئولیت حمله رو بر عهده نگرفته. با این همه آمریکا از عراق خواسته تا از جان دیپلمات‌های خارجی در این کشور محافظت کنه. محمد شیاع السودانی نخست وزیر عراق از نیروهای امنیتی این کشور خواسته کسانی رو که پشت حمله به سفارت آمریکا در بغداد بودند تعقیب کنند. اقلیم کردستان عراق هم گروه‌های خارج از قانون رو مسئول حمله راکتی عنوان کرده. فرزین کرباسی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از سلیمانیه عراق با ماست. آقای کرباسی، چقدر به نظرتون این میتونه معادلات رو برای آمریکایی‌ها عوض بکنه؟ برای اینکه میدونیم در این 2 ماه گذشته حملات زیاد بوده به منافع آمریکایی‌ها در چه عراق چه در سوریه، ولی سفارت خب یک داستان دیگری است. در واقع با این خونسردی که آمریکا داره در مقابل این حملات نشون میده، من فکر نمی‌کنم اتفاق خاصی بیفته و این ادامه خواهد داشت. همین ساعت پیش
به فرودگاه اربیل حمله، به اطراف فرودگاه در واقع حمله شد و این وضعیتی که امروز در عراق حاکم هست، آقای سودانی تحت فشار آمریکا قرار گرفته و همین ساعت پیش با چارچوب هماهنگی که تشکیل دهنده حکومت عراق هستن جلسه تشکیل داد و همون حرفای همیشگی محکوم کردن این حملات بوده، ولی در واقع با کسانی جلسه تشکیل دادن که همون تشکیل دهندگان این مقاومت اسلامی عراق هستند. ببینید مشکلی که الان در عراق حاکم هست این است که از طرفی دولت زیر فشار اقتصادی هست که دلارهای نفتی عراق در تحت سیطره آمریکا هست و از طرف دیگه گروه‌های نیابتی ایران که تشکیل دهنده دولت هستن دارن به آمریکا فشار میارن که در قالب حمایت از حماس در واقع این راه رو پیش گرفتن که آمریکا رو تحت فشار قرار بدن که از عراق خارج بشه. همین امروز آقای هادی العامری در واقع صحبت کردن و گفتن که آمریکا باید هر چه زودتر از عراق خارج بشه. برای همین این پارادوکس سیاسی در عراق وجود داره و در واقع آمریکا با سستی که داره از خودش نشون بده برای بازدارندگی از این حملات از طرف این گروه‌های نیابتی ایران در واقع این راه رو باز کرده که این حملات ادامه داشته باشه. نگار و تحلیلگر سیاسی از سلیمانیه عراق. بلومبرگ به نقل از محمد اشتیه نخست وزیر دولت فلسطینی میگه تشکیلات خودگردان با مقامات آمریکایی روی طرحی برای اداره غزه پس از جنگ کار میکنن. به گزارش بلومبرگ، اشتیه گفته نتیجه مطلوب جنگ غزه تبدیل شدن حماس به یک شریک کوچک در سازمان آزادی بخش فلسطین تا به گفته او به ایجاد یک کشور مستقل فلسطینی شامل کرانه باختری غزه و بیت المقدس شرقی کمک کنه. نخست وزیر دولت فلسطین گفته هدف اعلام شده اسرائیل مبنی بر شکست کامل حماس غیر واقع بینانه است. آینده غزه بعد از جنگ یکی از پرسش‌های اساسی بعد از پایان جنگ اسرائیل و حماس که از آغاز حملات اسرائیل مطرح شده. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک اینجا با ماست. زمزمه‌هاش بود که دنبال همکاری با تشکیلات خودگردان فلسطینی هستن، ولی الان می‌بینیم که نخست وزیر این تشکیلات میگه که اینطوری نیستش که بشه حماس رو به طور کامل نابود کرد. من سخنانش رو گوش دادم دقیقاً ببینم تحلیل کنم که در حرفاش چی هست که در رویترز من ندیدم. این بود که خیلی واضح میگه حماس باید قبول کنه PLO رو، یعنی این اختلافاتی که همیشه داشته حماس با حکومت خودگردان فلسطین همون موضوع پروسه دوتا کشوره که این قبول کرده حکومت خودگردان ولی حماس اینو قبول نداره. حماس هنوز هم مخالف هر گونه آشتی یا هر گونه صلحی با اسرائیل هست و این اختلافی که نه تنها بین حماس و حکومت خودگردان فلسطین، بین حماس و کشورهای عربی هم هست که جلسه‌ای که آخرین بار لیگ کشورهای عربی داشتن در 2023 بوده که موافق بودن که یک راه صلحی برای موضوع دولت فلسطین و اسرائیل پیش بیاد و اینجا حماس اینو قبول نداره و این نخست وزیر هم دقیقاً همین داره میگه درسته حماس از بین نمیره، حماس باید قسمتی از این فکری باشه که ما داریم و اینکه حماس این رو قبول میکنه میدونیم قبول نمیکنه. حتی اگر قبول بکنه هم آیا اسرائیلی‌ها حاضر خواهند بود؟ جواب نتانیاهو جوابشو داد. نتانیاهو میگه این جوابی که داده نخست وزیر نشون میده که همون حرفی که من میزنم، از نتانیاهو میگه حرفی که میزنم که نباید به حکومت خودگردان فلسطین اعتماد کرد همینیه که اجازه بده حماس وارد چنین دولتی بشه که ما ممکن نیست اجازه بدیم. یعنی داره اسرائیل نظرش رو میگه که ما حاضر نیستیم قبول بکنیم چیزی و به نظر اون اختلافاتی هم که حماس داره با حکومت خودگردان حتی باعث شده حکومت خودگردان در خود کرانه باختری هم قدرتش ضعیف شده باشه و اون نفوذی که داره. خب میدونیم وقتی که جنگ در چنین سطحی باشه و چنین قربانیایی داده باشن فلسطینی‌ها، تندروها بیشتر میان جلو. در نتیجه گفتگوهای صلح و جلو بردن اون پروسه‌ای که بیشتر نزدیک بشه اون دولت برای دولت خودگردان هم سخت میشه و از یه طرف هم اگر بخوام وارد قدرت بشن در غزه با چنین کشتاری که الان در غزه هست خیلی سخته که بتونن بیان و اونها هم میدونن اینو. برای همین هم دارن در مورد این صحبت میکنن که هر جوری باشه ما پشت سر اسرائیل وارد غزه نمیشیم. برای همین هم مجبورن از داخل غزه نیروی رو قبول کنن. حالا جواب چیه؟ یعنی اینکه راه حلش چیه؟ خیلی‌ها مثلا در مورد این فکر میکردن خب مثل سال 1982
چجور مثلا PLO رو از لبنان اخراج کردن، چرا این کار رو با حماس نمی‌کنن؟ چرا حماس اخراج نمیشه از غزه؟ با اینکه تفاوت رو نمی‌بینم. ما در مورد لبنان حرف نمیزنیم، در مورد تجربه 1982 حرف نمیزنیم، در تجربه غزه حرف میزنیم که در مورد لبنان اون اصلا محبوب نبودن، در لبنان مردم لبنان حمایت نمی‌کردن، ولی در مورد حماس، در مورد غزه صحبت می‌کنیم که مردم غزه حمایت می‌کنن. پس این تشابهی که فکر می‌کنم وجود داره به نظر من اشتباهی که خیلی وقتا تو مطبوعات دیدیم که میگن خب همون تجربه رو بیاریم تکرار کنیم که خارج کنیم. اینجا اشتباه اینه که مردم غزه حماس رو تا حدود قبول کردن. حالا از درون حماس آیا یه گروهی خارج میشه یا تسلیم میشه یا فکری عوض میشه که بخواد بیاد با این حکومتی که بخواد بعد از این جنگ در غزه به قدرت برسه به یک توافقاتی برسن، اینجا هنوز خیلی سخته در مورد این صحبت کردن. حالا حتی در مورد همون خروج سازمان آزادی بخش فلسطین از لبنان به معنی نابودیشون که نبود، رفتن تونس و جای دیگه همچنان به فعالیتشون ادامه دادن. برسیم دوباره به خود تشکیلات خودگردان فلسطینی. آنطوری که مقاماتشون دارن حرف میزنن به نظر میاد که گفتگوها جدیه، دست کم از سمت آمریکایی‌ها و طرفای دیگر. یعنی فکر میکنم به نظر میاد جدی‌ترین آلترناتیوی رو که فعلا میبینن میتونه منطقه رو کنترلش رو به دست بگیره همین تشکیلات خودگردانه. دلیلش هم داریم، چون که دلیلش کشورهای عربی هستن که کنار کشیدن. مصر الان هم جلساتی که مصر داشته با مقامات مصری داشتن، اطلاعات مصری با اسرائیل داشتن، گفتن که وقتی که جنگ اومده به جنوب برای ما خطرناکتر شده، چه به مرزهای مصر نزدیکتر شده. جلساتی که الان کشورهای عربی دارن نشون دادن چه اردن چه مصر حاضر نیستن قبول کنن، هیچ مسئولیت رو قبول کنن. وضعیت طرف هم نمیخواد رابطشون با اسرائیل بد بشه. و حالا یک اخباری که من داشتم میدیدم، من استودیوتون داشتم نگاه می‌کردم، آکسیوس گفته که مقامات اسرائیل تصمیم گرفتن که جنگ غزه رو تا 3-4 هفته باید پایان پیدا کنه این جنگ. این منو یاد حرفای بلینکن انداخت که در آخرین جلسه‌ای هم که در اسرائیل داشت این حرفو گفته بود نباید بیشتر از چند هفته طول بکشه، چون خود آمریکا هم الان زیر این فشار هست که باید به یک نتیجه‌ای برسه. مثلا اینکه آمریکا الان تنها حامیه که با اسرائیل همکاری میکنه و کمک میکنه برای آمریکا و همپیمانانش کشور عربی هستن سخته. و این جواب همین که میگیم خب تنها گروهی که الان دارن همه روش سرمایه گذاری میکنن همون حکومت خودگردان فلسطینه. ولی با چه شرایطی میخواد راضی بشه حکومت خودگردان فلسطین؟ همون توضیحاتی که دادم، یعنی سخت بیاد با این چنین شرایطی که نیروهای نظامی اسرائیلی در غزه حاضر باشن و اینجا قسمت فقط دولتی و اداری رو در نظر بگیریم. برای همین هم هست سخته که بدونیم واقعا اگه توافقی صورت بگیره و این جنگ، چیزی که الان مقامات اسرائیلی به اکسیوس گفتن که 2-3 هفته بعد تموم بشه، چیزی که آمریکا هم خواسته، آیا این توافقات با خروج نیروهای اسرائیلی صورت خواهد گرفت که اینجا اسرائیل باید یک ضمانت امنیتی بگیره؟ آیا این ضمانت امنیتی فقط کنترل قسمت شمالی و اون نو فلای زون یا اون قسمتی که برای امنیت خودشون در نظر خواهند گرفت خواهد بود؟ اینجا برمیگرده که پشت پرده چه گفتگویی صورت خواهد گرفت. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک. ممنون. کانادا 2 مقام ایرانی رو که در قتل زهرا کاظمی، عکاس خبرنگار ایرانی کانادایی دست داشتن تحریم کرده. این تحریم‌ها در آستانه روز جهانی حقوق بشر در ارتباط با کسانی وضع شده که ناقض حقوق بشرند و در دستگیری، شکنجه و یا قتل خودسرانه افراد نقش داشتند. زهرا کاظمی در تیر 1382 به دلیل عکس گرفتن از اعضای خانواده دانشجویان بازداشت و شکنجه شد و بر اثر شدت جراحات جانش را از دست داد. سعید مرتضوی، قاضی پرونده زهرا کاظمی، در مهر ماه پارسال در فهرست تحریم‌های کانادا قرار گرفت. مهسا مرتضوی و جزئیات بیشتر. وزارت امور خارجه کانادا در آستانه روز جهانی حقوق بشر از قرار گرفتن نام 7 نفر در لیست جدیدترین تحریم‌های خودش خبر داد. گفته میشه اینها افرادی هستند که ناقض حقوق بشر هستند و بعد از ارتکاب به جرائمشون هرگز به مجازات لازم نرسیدن. این افراد از کشورهای میانمار، چچن و ایران هستند. 2 نفری که مرتبط با جمهوری اسلامی هستند کسانی هستند که در قتل زهرا کاظمی، خبرنگار عکاس ایرانی کانادایی، نقش داشتن. زهرا کاظمی تابستان 20 سال گذشته جلوی زندان اوین مشغول عکاسی از خانواده کسانی بود که دستگیر شده بودند.
سپس خود او دستگیر شد، شکنجه شد و بعد از مدت کوتاهی جانش را از دست داد و حالا گفته میشه که افرادی که با این جرم دستن در کار بودن هنوز به مجازات مربوط نرسیدن. نام این افراد در بیانیه نیامده. با وزارت امور خارجه کانادا مکاتبه کردم تا بتونم از نام این افراد هم مطلع بشم. در ادامه این بیانیه گفته شده که حقوق بشر از پایه‌های اصلی دموکراسی هست و برای کانادا بسیار حائز اهمیت. این تحریم‌ها همراستا با تحریم‌های وضع شده از طرف کشورهای همپیمان کانادا یعنی انگلیس و آمریکا هست و تأکیدی هست در آستانه روز جهانی حقوق بشر که کسانی که ناقض حقوق بشر هستند باید به مجازات مرتبط برسند. در روزهای اخیر شاهد اخباری از طرف کشور کانادا بودیم مبنی بر اخراج عوامل وابسته به جمهوری اسلامی که با توجه به اطلاعات موثقی که از طرف یکی از اعضای حزب لیبرال کانادا دارم در روزهای اخیر باید منتظر اخبار بیشتری از این دست هم باشیم. مهسا مرتضوی، تورنتو. این رو هم اضافه کنم که همین دقایق پیش وزارت خارجه کانادا در ایمیلی به همکارم مهسا مرتضوی گفته که سعید مرتضوی که هیچ ارتباطی هم با مهسا ما نداره، مهر ماه سال گذشته بر اساس معیارهای حمایت از مهاجران و پناهندگان در فهرست تحریم‌های اقتصادی کانادا قرار گرفته بود، اما به گفته وزارت خارجه کانادا این بار بر اساس معیارهای عدالت برای قربانیان مقامات خارجی ناقض حقوق بشر تحریم شده. بنابراین با دو مکانیزم مختلف ولی هر دوتاش تحریمی شامل او شده. سال آموزشی 1402 در افغانستان بدون بازگشایی برای دختران بالاتر از کلاس ششم به پایان رسید. طالبان در کنار ممنوعیت آموزش دختران بالاتر از صنف ششم، تغییرات زیادی در سیستم آموزشی افغانستان هم وارد کردند. دیدبان حقوق بشر در آخرین گزارشش نوشته که اخراج معلمان زن و استخدام معلمان بدون صلاحیت، تنبیه بدنی دانش آموزان و تغییرات در انتصاب‌های آموزشی مدارس پسرانه را آسیب‌پذیر و با شکست مواجه کرده. یکی از دختران کلاس ششم با اشک و اندوه از خداحافظی با مدرسه میگه. صنف ششم را دادم و بعد از آن با معلمان و همصنفیانم بسیار با ناامیدی خداحافظی نمودم. متوجه شدم که بعد از 3 ماه رخصتی نمیتوانم به صنف هفتم بروم و فلان داشتم که بعد از فراغت مکتب لیسانس، ماستری و حتی تا دکترا را در شام بخوانم و فلان داشتم که وزیر معارف افغانستان شوم تا برادران افغان و خواهرای افغان ما که در هر کنج و کنار افغانستان هستند و از تحصیل محروم هستند کتاب و کتابچه برسانم و برایشان زمینه تحصیل برابر سازم. اما متاسفانه خودم از تحصیل محروم شدم. همکارم راضی دانش اینجا در استودیو با ماست. واقعا دردناکه دیگه، یعنی خبرهای مختلفی رو آدم پوشش میده در مورد تبعیض و نابرابری در نقاط مختلف دنیا، ولی به افغانستان که میرسه واقعا عاجز میمونه از اینکه آدم چطور باید این رو توصیف بکنه. چه میگن جواب طالبان زیر این همه فشارهای بین‌المللی و داخلی؟ پاسخشون چیه؟ آره متاسفانه همینطوره. انقدر اخبار دردآوره که واقعا نمیتونی تو ساعتی به این اخبار گوش بدی یا بخونی و نتونی قطره اشکی نریزی. جنگ طالبان علیه زنان که حالا خیلی وقت شروع شده و به این زودی هم سر پایان نداره، اما طالبان هر سال دارن وعده میدن که خب ما داریم بررسی میکنیم و ببینیم شرایط فعلا مساعد نیست، امکانات ما فعلا مناسب نیست، ما سال بعدی امیدواریم که بتونیم که دختران رو هم وارد مدرسه بکنیم. منع آموزش دختران بالاتر از کلاس ششم از جمله اولین فرامینی علیه زنان بود که طالبان در سپتامبر 2021 علیه زنان صادر کردند. 1 سال بعد هم گفتن که دختران دانشجو نباید برن به دانشگاه‌ها. هر سال دخترها به همین امید بودن که خب ممکنه تا به سال بعدی یک راهی برای ما باز بشه و ما بتونیم بریم، اما طالبان حالا به گفته بعضی‌ها مسئله زنان رو در افغانستان به عنوان ابزاری برای باجگیری در نظر گرفتن و همینطور که گرچه در داخل خود این حکومت طالبان هم نظرات خیلی مختلفه. عده‌ای هستن که سفت و سخت مخالف حضور زنان هستن، اصلا حضور زن رو در جامعه به شکل معنیدار مایه
اعتزال و شر میدونند و مخالف آموزه های دینی میدونند. اما بعضی های دیگه مثل استانکزای مثلا اون میگه که اینطور هم نیست و اصلا حضور ممانعت از حضور دختران در مدرسه باعث جدایی امارت اسلامی از طالبان شده. یعنی چندین صدایی رو شما کاملا در درون طالبان رو هم احساس میکنید. ولی متاسفانه کماکان امسال هم تموم شد و دختران بالاتر از کلاس 6 نتونستن به مدرسه برن و این هر سالی که میگذره این ضربه هم بزرگتر میشه دیگه، برای اینکه از کلاس‌های بیشتری عقب میافتن و دوباره بازگشتن به اون روند تحصیلی خیلی سخت‌تر میشه. آره دقیقاً همینطوره. مثلا بعضی از دخترانی که من شنیدم در کابل کلاس 6 بودن امسال به معلمانشون گفتن که ما رو تجدید یا رفوزه بکنید که ما سال بعدی هم دوباره بتونیم بیایم، حداقل بیایم فقط تو کلاس بشینیم، حتی اگر قرار باشه ما دوباره کلاس 6 رو بخونیم. یعنی اینقدر برای اونها دردآور بوده. حالا اینی که واقعاً در چه ابعاد دیگری میتونه تبعات داشته باشه مدرسه نرفتن دخترها واقعا دردناکه. ولی خب در کنار این نبود یک سیستم آموزش رسمی، بعضی ها به شکل غیر رسمی بعضی سیستم‌های آموزشی رو، برنامه‌های کوتاه مدت رو تو افغانستان روی دست دارن به شکل آنلاین یا به شکل مثلا زیرزمینی که در صورتی که مثلا امارت اسلامی از این داستان خبردار نشه. ولی میدونیم که واقعا این جوابگوی 2.5 میلیون دختری که خانه نشین شدن و دیگه دسترسی به مدرسه ندارن واقعا جوابگوی اون نخواهد بود. بعضی مدارس هم میگن فقط دخترها رو اجازه به کلاس نمیدیم ولی در پایان سال ما بهشون سرتیفیکت میدیم. یعنی فقط به خاطر نمیدونم حالت دلخوشی باشه یا اینی که ثبت آمار داشته باشن که بتونن بگن ما حداقل دخترها رو ما بهشون یک دیپلمی دادیم. اما این هم طبعا جای اون سیستم آموزشی و اون برنامه آموزشی منظم و رسمی از طرف یک دولت رو نمیگیره. میگم طالبان هم هر بار دارن این موضوع رو به تعویق میندازن و جهان هم خیلی داره یک جوری با اون حالت مماشاتی که داره در قبال مسئله زنان که منع آموزش دختران یکی از جنبه‌های آزار و اذیت زنان در افغانستان از مجموعه مسئله آپارتاید جنسیتی وقتی میاد، خود جهان هم با این مسئله آپارتاید جنسیتی خیلی جدی برخورد نمیکنه. چند وقت پیش گروهی از فعالین زن در افغانستان نامه‌ای نوشتن به سازمان ملل و گفتن شما مسئله آپارتاید جنسیتی رو باید جرم انگاری بکنید و به سبب اون بیاید دولت‌هایی رو که سیستم نظامشون بر اساس آپارتاید جنسیتی و یا آزار و اذیت مبتنی بر جنسیت هست رو شناسایی و پیگیری بکنید. که متاسفانه هم میگم این سیاست چندگانه‌ای که وجود داره که ممکنه بعضیا اعتقاد داشته باشن که مثل آمریکا، مثل قطر، مثل نروژ و پاکستان اعتقاد داشته باشن که با سیاست کجدار و مریضی که داشته باشیم با طالبان امید داریم که بعضی اصلاح طلبان در داخل امارت اسلامی بتونن که با ما همکاری بکنن و یک نرمش‌هایی رو داشته باشن در مقابل اون سیاست‌های سفت و سختی که طالبان دارن. من اصلا فکر نمی‌کنم که چنین سیاست نرمی جواب بده. ممنونم از تو راضیه دانش، همکارم اینجا در استودیو. آژانس اقلیمی سازمان ملل متحد پیشنویس جدیدی رو از توافقنامه پایانی نشست اقلیمی امسال منتشر کرده که در اون گزینه‌هایی برای کنار گذاشتن از سوخت‌های فسیلی وجود داره. امارات متحده عربی میزبان نشست از همه کشورها خواسته که اختلافات رو برای دستیابی به توافق کنار بذارن. بردیا افشین از دبی گزارش میده. هرچقدر به پایان نشست نزدیک میشیم اینجا صداها و نداهایی بلندتر و رساتر از قبل شنیده میشه که از دولت‌ها میخواند جدی‌تر باشند، مصمم‌تر باشند، جسورتر باشند تا به توافقی بلند پروازانه‌تر در پایان نشست اقلیمی سازمان ملل متحد برسند. به خصوص روز جمعه بر این موضوع تاکید شد که دولت‌ها باید تغییر روش بدن و تغییر نگرش بدن. این در صحبت‌های میزبان نشست سلطان جابر و همینطور بالاترین مقام اجرایی اقلیمی سازمان ملل متحد سایمون استیل به وضوح شنیده میشد که از دولت‌ها می‌خواستند که متفاوت‌تر از قبل باشند و از اون چارچوب همیشگی بیرون بیان و در حاشیه امن نمونند. سلطنت جابر خیلی الهام بخش صحبت میکرد. او از دولت‌ها خواست که اختلاف‌ها رو کنار بگذارند و بتونن از موانع عبور کنند و کار رو انجام بدن. تاکیدش بر این بود که روزهای در پیش رو در واقع آینده بشریت رو رقم میزنه.
سایمون استیل هم از این گفتش که از دولت‌ها خواست از تاکتیک‌های سیاسی پرهیز کنند تا بلند پروازی رو گروگان نگیرند و خواست که تاکید کرد میدونه که باید مصالحه کنند هیئت‌ها، اما نباید بلند پروازی‌های اقلیمی رو بکشند، چرا که به عقیده او 8 میلیارد نفر در خط مقدم مبارزه با بحران تغییرات اقلیمی اند و میلیاردها نفر زندگیشون، رزق و روزیشون در خطره. در کل با تکرار کرد که مسئله مورد مناقشه حذف سوخت‌های فسیلی به شکل تدریجی و متولیان نشست اصرارشون بر اینه که دولت‌ها و حکومت‌ها به این معاهده پایانی رأی بدن که درش این گنجونده شده باشه. وقتی از سلطان جابر در نشست خبری روز جمعه پرسیدند که آیا با مخالفان تلاش کرده گفتگو کنه با مخالفان این عبارت، او گفتش که از هیچ تلاشی فروگذاری نکرده و نمی‌کنه. به عقیده بعضیا مثل الگور، این فعال محیط زیستی معروف آمریکایی که روزگاری معاون بیل کلینتون رئیس جمهور آمریکا بود، اگر این عبارت در معاهده پایانی گنجونده نشه، حذف تدریجی سوخت‌های فسیلی، این نشست اقلیمی دبی به موفقیت اصلاً نرسیده. وزارت دادگستری آمریکا با مطرح کردن اتهامات جدیدی علیه هانتر بایدن، پسر جو بایدن رئیس جمهوری این کشور، اعلام کرده که او به چندین فقره تخلف مالیاتی برای عدم پرداخت 1,400,000 دلار مالیات متهم شده. بر اساس کیفرخواستی که یک دادگاه منطقه‌ای در کالیفرنیا صادر کرده، هانتر بایدن با 3 اتهام کیفری و 6 اتهام تخلف مالیاتی روبرو شده. وزارت دادگستری گفته با توجه به اینکه قبلا هم اتهاماتی در ارتباط با خرید اسلحه علیه هانتر بایدن مطرح شده، اگر این دادگاه او را در اتهام‌های جدید هم مجرم بشناسه، ممکنه به حداکثر 17 سال زندان محکوم بشه. مایکل اونیل، معاون بنیاد حقوق لندمارک، گفته اگر جای هانتر بود از این اتهامات واقعا نگران می‌شد. درباره منصوب شدن آقای وایس به عنوان دادستان ویژه، یک استدلال این بود که او باید این کار را انجام بدهد، چون قبلا هم این شواهد را بررسی کرده بود. او ماه‌ها روی این پرونده کار کرده و هانتر بایدن را به خوبی میشناسد. اما استدلال دیگر این است که او با پسر رئیس جمهور خیلی خوشرفتاری کرده است. با این حال چگونه میتواند بی‌طرفانه و از دید یک دادستان ویژه پرونده را بررسی کند؟ ما به نگاه بی‌طرف برای بررسی حقایق نیاز داریم. البته نکته جالب این است که در حال حاضر 2 پرونده درباره 2 رقیب وجود دارد. دادستان‌های ویژه دارند تحقیق می‌کنند. نکته مهم این است که کمیته نظارت و اصلاح مجلس نمایندگان آمریکا اعلام کرده که گویا برای تعیین شدن آقای وایس به عنوان دادستان ویژه بر دادستان کل فشار آورده است. باید ببینیم چه اتفاقی می‌افتد. زمان همه چیز را معلوم خواهد کرد، اما اگر من به جای هانتر بایدن بودم واقعا می‌ترسیدم. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. اشاره بکنم این دادگاه منطقه‌ای در واقع دادگاه فدرال هست در منطقه کالیفرنیا. چقدر فکر می‌کنید که باید آقای هانتر بایدن واقعا نگران باشه؟ خیلی باید نگران باشه. خیلی باید نگران باشه به چند دلیل. اول اینکه در ایالت دلاور، در جایی که بالاخره محل سکنای قبلیشون بوده، اون دادستان ویژه آقای وایس، دادستان جمهوری خواه منصوب پرزیدنت ترامپ و الان هم دوباره باز منصوب آقای بایدن، علیه ایشون کیفرخواستی رو آورد. یارمونی که میخواستن به توافق برسن. معمولا در پرونده های جزایی معمولا به ندرت میره به دادگاه. چرا؟ چون دادستانی، حالا چه فدرال چه ایالت، اونقدر علیه شما داره که شما که میایین سر میز یک وکیل خوب داره براتون فقط تخفیف میگیره، میگه آقای X، آقای Y، ما این داریم، اینو داریم. اگه بریم دادگاه و محکوم بشید 25 ساله، ولی اگر یا 10 ساله به اضافه جریمه نقدی یا فلان قدر در ارزاد. اما اگر خودت اتهام رو قبول کنی، اتهام پایین‌تر رو قبول کنی، جریمه رو بدی، به خاطر اینکه هزینه رو دست سیستم قضایی هم نمیذاری و ندامت هم از خودش نشون میدی، برای تخفیف قائل میشن. میگم پلی دیل یا پلی بارگن، چانه زنی برای قبول کردن اتهام. مثل 2 نفری میمونن که مثلا در دادگاه مدنی طرفین با هم اختلاف مالی دارن، بدون اینکه برن دادگاه یکی ببره یکی ببازه، با هم دیگه ستل میکنن، کنار میان با هم دیگه. این کنار آمدن قاضی قبول نکرد. خیلی هم به ندرت اتفاق میفته که دوباره قاضی همچین چیزی رو قبول نکنه. آقای بایدن الان داره، آقای هانتر بایدن، ایشون داره دادگاهی میشه برای چند فقره مختلف. در دلاور به خاطر
اون بخشش هم پرونده همون مالیات هست. ولی در کالیفرنیا الان می‌بینیم 6 فقره جدید نه سرپیچی از پرداخت بلکه سرپیچی متقلبانه. ما این صحبت رو خیلی یک تمییز بسیار سختیه بین tax evasion و tax avoidance. tax avoidance یعنی من دارم به چیز میکنم، پرهیز میکنم یا چه میشه دارم از حربه‌های قانونی استفاده میکنم که کمتر تکس بدم که قانونی است و همه شرکت‌های بزرگ هم میکنن. اوید دارم اجتناب میپذیرم اما باز قانونیه تا جای ولی باید بریم دیگه. تکس ایویژن یعنی فرار میکنم. این 1,600,000 دلار هم بدهی ایشون بود. البته من پرداخت کرده ولی شما میتونی یه موقعی تکس ندی ولی موقعی که میاد دروغ میگی مالیات رو بعد پس فرداً پرداخت میکنی. این بحث اول است. بحث دوم مسئله حمل سلاح ایشونه. ما میدونیم در ایالات متحده قانون اساسی متمم دوم اجازه حمل سلاح اجازه داشتن سلاح رو میده. حالا حملش بود بحث دیگه است، اون در ایالت به ایالت فرق میکنه. ولی قانونگذار هم در ایالات مختلف و هم در قانون فدرال یک سری محدودیت‌های گذاشته. در بعضی ایالات بیشتر، در بعضی ایالات کمتر. یکیش که تقریباً متفق القوله اینه که کسی که در حال استفاده از مواد مخدره یا مسته نمیتونه اون موقع از اسلحه استفاده کنه یا در اسلحه داشته باشه. خب این در اون سالهایی که خود آقای بایدن هم اذعان کرده، آقای هانتر بایدن، که استفاده شدید می‌کرده از مواد مخدر، دور و برش اسلحه بوده و اسلحه داشته. این هم یک بحث دیگه است که هم جرم فدرال حساب میشه و هم میتونه در اون ایالتی که اسلحه داشته جرم حساب بشه. در نهایت ایشون باید جدی بگیره و جدی هم گرفته. وکیلی که استتاب کرده آقای ایبلو مال یک بنگاه حقوقی بسیار بزرگ هست مثل وینستون اند استران، دفترشون 4-5 خیابونی همینجاست دفتر واشنگتنشون، ولی اصل و نسبشون برمیگرده به شیکاگو، یه بنگاه حقوقی با چندین دفتر در ایالات متحده و جای دیگه دنیا و بسیار پرهزینه خواهد بود. ولی خیلی بعید میدونم دوباره به اون پلی بارگن یا به اون حکمیت یا به اون توافق برسن. این تا دادگاه خواهد رفت. برای پدرش هم هزینه بر خواهد بود بدون شک. هرچند که هنوز نه در مجلس نمایندگان که دارد بررسی میشه اینها نتونستن ثابت کنن و نشون بدن که رابطه مستقیمی بوده بین، ولی بالاخره چیز خوبی نیست دیگه. شما موقعی که فرزند رئیس جمهور یا موقع فرزند معاون رئیس جمهور سابق هم هستید یه کار بدی میکنید برای اعضای خانواده شما خیلی حسنه نیست و خوب نیست. از اون طرف همونطوری که افراد دیگه در این مملکت تا حکم قانونیشون نیامده، ایالات متحده همیشه میگه شما بیگناهی تا اینکه یک هیئت منصفه عادل شما رو محکوم بکنه. البته در بعضی دادگاه هم هیئت منصفه نیست، مثل دادگاه پرونده آقای ترامپ در نیویورک که وکیل ایشون خانم هابا اشتباهی یک چیزی رو چک نکرده، یکی از اون باکس هایی که از اون گزینه‌ها رو چک نکرده، به یکی از حقوق بزرگ موکل خودش رو عملاً به باد داده. چون شما برای کیس پرونده های کیفری خیلی ترجیح میدید برید جلوی هیئت منصفه 12 نفر. چرا؟ دادستان باید بیشتر از بالاتر از شکی به یقین. فکر می‌کنیم با اشتباه بوده یا آگاهانه؟ نه 100% اشتباه بوده. خودش هم اذعان کرده اشتباه بوده، ولی آقای ترامپ گفتش که من از حقم محروم کرده. نه خودش دوباره هم گفت اشتباه کرده. حتی اومد کاغذهایی رو هم فایل کرد در دادگاه ایالتی که من اشتباه کردم. به قاضی گفت خب دو بار اینو چک کردی، یه بارم کردم، دو بار بوده، شما دیگه چند بار. شما وکیل و شخص عملاً یک واحد حساب میشن در دادگاه. موقعی که من میام موقعی که میام مثلا یک لایحه‌ای رو برای موکلم بنویسم، نمی‌نویسم من آرش آرامش فلان، نمی‌نویسم من فلانی، از زبان موکل دارم می‌نویسم. و این ولی در دادگاه‌های دیگه کیفری که هم آقای ترامپ داره و افراد دیگه دارن، اونا هیئت منصفه دارن و همیشه هم شما برای دادگاه جزایی می‌خواید هیئت منصفه داشته باشید. یکی از این 12 نفر اعضای هیئت منصفه معمولاً 12 نفرن، بوده اعضا کم و زیادتر بشه ولی زیادتر نه کمتر بشه، ولی هم یکیشون بگه من شک دارم، نه شاید ایشون کاملاً گناهکار نیست، نمیگم تبرئه میشید ولی بهش میگن hung jury or mistrial، یعنی دادگاه نتونسته رأی صادر کنه برای محکوم کردن کسی در دادگاه کیفری، مدنی رو نمیگم، کیفری، که میتونه جان یا آزادی شما رو ازتون بگیره. باید تمام اعضای هیئت منصفه متفق القول and beyond a reasonable doubt بدون هیچ شکی منطقی قبول کنن. بخاطر وظیفه دادستانی خیلی سنگینه و دلیلش همینه است که دادستانی معمولا پرونده علیتون نمیاره تا موقعی که اونقدر شواهد و مدارک داشته باشه و خب در این دنیای دیجیتال هم معمولا دارن. الان
تمام این چیزایی که از آقای هانتر بایدن دارن، پول ماشین‌های لاکچری، پولی که داده برای خانم‌هایی که رقاصه لخت بودن، پولی که داده برای مثلا کارهای دیگه، مواد مخدر و غیره و ذالک، اینا همه رو دولت درآورده، حتی اون چیزایی هم که نقد داده. این به راحتی در رو نداره در سال 2023. ممنونم از شما آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی. دانشمندان به این نتیجه رسیدن که با یک آزمایش خون میشه سرعت پیر شدن یا پیری زودرس اندام‌های داخلی بدن رو تشخیص داد و همینطور پیش بینی کرد کدام اندام‌ها ممکنه به زودی دچار مشکل بشن یا از کار بیفتن. گروهی از دانشمندان دانشگاه استنفورد میگن این روش رو میشه برای نظارت بر 11 اندام اصلی مثل قلب، مغز و ریه ها به کار برد. دانشمندان این آزمایش رو روی هزاران نفر که اکثرا میان سال یا پیر بودن انجام دادن و نتایج آزمایش نشون میده که یک نفر از هر 5 نفر بالای 50 سال و بدون بیماری حداقل یک عضو داخلی داشته که دچار پیری زودرس بوده. دکتر روزبه اسفندیاری پزشک و پژوهشگر پزشکی هستی از هیوستون با ماست. آقای دکتر اسفندیاری، این چقدر راه رو میتونه باز بکنه که بشه جلوی پیرتر شدن یا فرسوده تر شدن این اعضا رو گرفت؟ یعنی به صرف اینکه میدونیم کدوم عضو بدن داره پیری زودرس باش روبرو میشه، چقدر میتونه کمک بکنه برای پیشگیری از بیماری‌های احتمالی؟ دقیقا سوال خوبی هستش. ببینید، از اعضای همین تیمی که این مطالعه رو انجام دادن، مرکز تحقیقات بیماری آلزایمر دانشگاه استنفورد، وقتی این مطالعه رو انجام داده در طی چندین سال بر روی حداقل 5600 نفر انجام داده و پروتئین های مختلفی رو مورد سنجش قرار داده، اعضای تیم، رئیس تیم خودشون اظهار میکنن که ما بایستی این مطالعه رو در ابعاد وسیع‌تر و بر روی تعداد بیشتری از انسان ها انجام بدیم. ما معمولا افرادی رو که در نظر گرفتیم بالای 50 سال بودن. بهتر هستش که این رو بیاریم، سنشون رو بتونیم بیاریم پایین‌تر، افراد بیشتری رو بتونیم داخل مطالعه‌مون وارد بکنیم تا بتونیم این روند پیر شدن ارگان‌های مختلف یک فرد رو مورد بررسی قرار بدیم. ببینید، ما دو جور پدیده پیری داریم. یه پدیده پیری که بر اساس سن تقویمی ما هستش، یعنی اینکه از وقت به دنیا اومدن یا حتی از قبل از اینکه شخص به دنیا بیاد این روند پیری شروع میشه. این پیری بر اساس سن، مثلا سازمان WHO اعلام میکنه بالای 65 سال ما یک فرد رو فرد پیر و سالخورده در نظر میگیریم، ولی آیا یک فرد 35 ساله رو هم میتونیم ما فرد پیر در نظر بگیریم؟ اونجا تحت عنوان پیری بایولوژیکال داریم، یعنی بایولوژیکال ایجینگ رو ما داریم اونجا، که یعنی اینکه یک فردی مثلا 30 سالش هستش، 35 سالش هستش، ولی سلول ها یا بافتایی که مثلا در قلبش هستش، در کلیه هستش، خیلی بیشتر از سن این فرد هستش و این باعث میشه که این فرد رو مثلا اگر این شخص دارای پروتئین هایی باشه که این پروتئین ها نشون بده که این شخص سن قلبش از سایر ارگان های دیگه، از اون 10 تا ارگان دیگه که تو این مطالعه مورد بررسی قرار دادن بیشتر هستش، این احتمال داره که 250% خودشون میگن 250% ظرف 15 سال بیماری مثلا نارسایی قلبی رو نشون بده. یکی از اهداف مهم این استادی، این مطالعه، این هستش که اینها بتونن یک سری بیماری هایی رو که مرتبط با سن هستن. ببینید، ما بیماری سرطان ها رو داریم، حدود 60% سرطان هایی که ما داریم توی افراد مشاهده میکنیم بالای سن 65 سال اتفاق میفته. یا یک بیماری آلزایمر رو داریم که مربوط به سن بالای مثلا، حالا اگه بخوایم در نظر بگیریم 70 سال اگه بخوایم در نظر بگیریم دیده میشه. ما هر چقدر که بتونیم مطالعاتمون رو گسترده تر انجام بدیم و با مدرک بیشتری ما بتونیم این رو ثابت بکنیم که بله این پروتئین ها مربوط میشن به روند پیر شدن سریعتر یک عضو، یک سلول، قطعا میتونیم راههایی رو پیدا بکنیم که مانع از تولید یک سری پروتئین ها بشیم، که پروتئین هایی که روند پیری رو سریع میکنن، یا اینکه یک سری پروتئین هایی رو بتونیم به وجود بیاریم که این پروتئین ها بیان جلوی روند پیری رو بگیرن، یعنی اینکه نذارن که شخص پیر بشه. یعنی مثلا در سن 35 سالگی مثلا قلبش حدود مثلا فرد 50 ساله باشه. زیربنای خیلی مهمی میتونه باشه برای مطالعات بعدی. به طور مثال ببینید، ما همیشه وقتی که روی مطالعات پزشکی وقتی
تمرکز میکنیم، خیلی از افراد، خیلی از انسان ها مثلا معتقدن که باید اگر یه فردی وقتی یه بیماری داره مثلا جراحی بکنه یا یه دارویی مثلا برای فشار خونش استفاده بکنه تا اینکه این بیماری رو بتونه از بین ببره. ولی مطالعات جدید که بر روی ژن ها انجام میشه، برای پروتئین ها انجام میشه و در حد مولکولی هستش، اینها میتونه خیلی کمک کننده باشه. همین امروز FDA بیماری رو که به عنوان بیماری آنمی داسیشه یا سیکل سل انیمیا هستش، یه دارویی رو براش اپروو کرده. این داروی ژن درمانی هستش، ژن تراپی میکنه. یعنی اینکه این دارو وقتی که خورده میشه، حالا به صورت اگه خوراکی بخوام به فرد بدن، به یک فرد کودک بخوام بدن، این میاد میره به یه قسمتی از ژن میچسبه و مانع از فعالیت یک پروتئین دیگه میشه، یا اینکه یه قسمتی از ژن رو اکتیو میکنه، باعث میشه که پروتئین به وجود بیاره. یک چنین مطالعاتی در سطح مولکولی خیلی خیلی میتونه در آینده، حالا این آینده میتونه 1 سال آینده باشه، 5 سال آینده باشه یا 15 سال آینده باشه، خیلی کمک کننده خواهد بود. ممنونم از شما دکتر روزبه اسفندیاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی هسته‌ای از هیوستن تگزاس با ما. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری از بیمارستان الاقصی در دیرالفلاح در منطقه غزه به پایان میبریم.